به نام خدا جلسه امروز مانیتور رو اختصاص دادیم به چند تا مانیتور سالم میخوایم باز کنیم، مدار بکلایتش رو بررسی بکنیم. مانیتوری که میبینید ایسوس 22 اینچ فول اچ دی مدل VX 228. این پوشش رو باز کردم. من برمیگردونم مدارش رو ببینیم. از نوع آداپتوریه، ملاحظه میکنید به این بردش رو زیرشو من آیق کنم، برای کاغذی بذارم. برد کوچیک سویچه به سوکت وصله و کابل فلت بکلایت دوستان. برخلاف اکثر مانیتورها ببینید اکثرا سیمی در اینا فلت وصل کردن و به وضعیت سوکت اگر دقت کنید بکلایت در اینجا داره. این هم برد تیکان و فلت LVDS IC مرکزی، IC بایوس کریستالش چند تا ایپرام داره. این بخش تغذیهشه، این بخش امپلیفایرشه، از نوع اسپیکر داره، شیبودی آداپتور، اینا که مال اسپیکر هدفون ها هستش و خروجی های HDMI و VGA و قسمتی که ما میخوایم بررسی کنیم بخش بکلایت. این مانیتور PWMش جداست دوستان. این PWM بکلایت. اکثر مانیتورها PWMشون داخل IC مرکزی. این بیرونه، خزانه‌های ورودی و خروجیش، سلف القاگرش، ماسفت قدرت و دیود شوتکی. این 4 عنصر اصلیشه: خازن، دیود، ماسفت و سرف و سوکت بکلایت. در مورد شناسایی ردیف‌های بکلایت من با احمد میتونم به راحتی روش رو خدمتتون نشون بدم که به راحتی میتونید بدون اینکه شماتیکی داشته باشه، نقشه داشته باشه، اینا رو بتونید شناسایی بکنید. سوکتش 10 پایه است. از این قسمت کاملا مشخصه. 4 تا پایه کان آزاده، 6 تا نقطه قلب خورده نقاطی که استفاده شده. 2 تا پایه وسط مثبتشه، من خدمتتون نشون میدم با مالتی متر آنالوگ آزادتریه تنظیم صفر بازی کنید. 2 تا پایه وسط به هم وصله، 2 تا پایه وسطی به هم وصله و به اگه این خازن خروجی باشه به مثبت این خازن است. و در مورد شناسایی خازن‌ها کدومی که اولیه هست، کدوم خازن ورودیه، کدوم خازن خروجیه، اینا رو میشه به 2 روش امتحان کرد. ببینید اگه دیود شاتکی رو دقت کنید، مثبت خازن خروجی به کاتود این دیود وصل میشه به این ترتیب و آنودش به مثبت خازن ورودی وصل میشه که به این طریق میتونید تست کنید. یا از درین مثبتمون به مثبت خازن وصله، به این طریق میتونید خازن رو شناسایی بکنید. از لحاظ فیزیکی ببینید خازن اندازش یکیه، ولی اگر به ظرفیت خازن دقت بکنید اینجا دیده میشه 33 میکرو 100 ولت. خازن ظرفیت پایینتر و ولتاژ بالاتر خازن خروجی، ولی این خازن رو اگر دقت کنید، این خازن در اینجا مشخص میشه 220 میکرو 25 ولت، درسته؟ بله. ظرفیتش بالاست، ولتاژش پایین. خازن ظرفیت بالا و ولتاژ پایین خازن ورودی مونه. با ولتاژ گیری هم البته میشه تشخیص داد، ولی خب قبل از ولتاژ گیری هم به این شکل میتونید با اهمیت تشخیص بدید. وضعیت ردیف‌ها را اگر بخوایم ما ببینیم، این البته من روی دیتا شیت این IC رو داریم، رو اون دیتا شیت من خدمتتون نشون میدم. اگر به این ردیف ها دقت کنید، ردیف کنار از طریق مقاومت 0 اوم اومده به پایه 1 IC وصل شده. ردیف بعدی اومده اینجا مقاومتشو برداشتن میره به پایه 2. پایه 3 مون گرانده. پایه 4 هم از اینجا اومده به اینجا و مسیر برداشتن به اینجا بسته. این ردیف رو هم برداشتن و ردیف آخر از طریق مقاومت 0 اوم پایه 5 PWM. پس 2 ردیف LED ما داریم
در اینجا در این قسمت بکلات دو ردیف ایلیتی معمولا اگر پشت سر قرار بگیرن به این شکل ایلیتی هست که من در آخر همین ویدیو خدمتون از بیرون ولتاژ اعمال میکنم و نشون میدم. این از لحاظ به اصطلاح نگاه کردن به وضعیت PCB ما پیدا کردیم. یه روش ساده‌تر هم هست، با آنچک ما میتونیم مسیرها رو پیدا بکنیم. با این دوتا که مشخص شد اینا مثبته. خب 4 مسیر دیگه مونده دیگه. خب پروب مشکی رو میزنن به گراند و در آذبتر یک از همینجا شروع میکنم. دقت بکنید به اون نزدیک 10 اوم داره نشون میده. این ردیف دوم ببینید اومی نداره، حذف شده. از همینجا از اون مدار شاخه مشخصه که اینجا مقاومت برداشتن. خب دو تا ردیف که مثبتن، این ردیف هم ببینید اومی نداره، ردیف آخر اوم داره. به این طریق هم میتونیم تشخیص بدیم که دو ردیف LED به این PWM وارد شده. این دیتا شیتش که بعدا خدمتتون نشون میدم 4 ردیف در اونجا کشیده، از دو تا ردیفش استفاده کرد. خب ولتاژ بکلایت رو من خدمتتون نشون میدم. مدار بوستمون چه حرکتی میکنه. آداپتور رو وصل کردم، کابل دیتا رو هم همچنین، چون کابل دیتا وصل نباشه قطع میکنه بکلایت. مانیتور استندبای ولتاژ رو وصل کردم. اینجا مشخصه ببینید نور بکلایت خاموش شد و الان روشن. خب این ولتاژ ورودیمون رو مثبت این خازن هم من نشون میدم خدمتتون. آداپتورمون 12 ولته، درین مثبت هم همچنین. و روی مثبت این خازن یا کاتود این دیود شکلی ولتاژ خروجی بود نزدیک 46 بود. 45 خورده ای این ولتاژ بوستمون. از 12 ولت 45 ولتاژ تعیین میکنه مدار بوستمون، توسط این PWM کنترل میشه. و اگر خود ردیف ها رو هم بخوام ببینیم میتونیم به این شکل پای وسطی مثبت بود، پای کناری LED بود. 37 ولت خورده نزدیک 38 ولت این ردیف ولتاژ داره و این هم همینطور. چون مانیتور سالم هر دو تا ردیف ولتاژ مشترکی دارن و بکلایت روشنه، کاملا مشخص است در این زاویه و اینجا روشنایی بکلایت مشخص. خب با توجه به اینکه دیتا شیت این IC PWM رو داریم، میریم رو مانیتور و دیتا شیت رو بررسی میکنیم. دیتا شیت IC PWM UP2588 مربوط به مانیتور ایسوس رو میبینید دوستان. ولتاژ ورودیش در این پایه ولتاژ ورودی مدار بوست 12 ولت، VCC 5 ولت دوستان. انیبل و PWMI از سمت IC مرکزی اعمال میشه. پایه های خازن بوستش و پایه های آیستش و فرکانس. مقاومت روی پایه آیست میزان جریان خروجی شاخهای LED رو تعیین میکنه و مقدار این مقاومت فرکانس کارکرد داخلی PWM رو مشخص میکنه. در این قسمت بالا سلف الغاگر رو میبینید، دیود شاتکی، خازن خروجیمون که ولتاژ اعمالی به LED ها در اینجا تعیین میشه. این خازن ورودیمونه که در مانیتور ما این خازن 220 میکرو 35 ولت و خازن خروجی 33 میکرو 100 ولت. این ماسفت قدرت از سمت این IC درایو میشه گیتش و این مقاومت سنسمونه که با توجه به جریانی که از ماسفت کشیده میشه افت ولتاژ روی این مقاومت برگشتش به IC PWM مقدار خروجی ولتاژ رو در اینجا تنظیم میکنن، بهینه سازی انجام میدن. دو تا مقاومت تقسیم ولتاژ رو انجام میدن
از ولتاژ خروجی مدار بوست و اعمال میکنن به مدار. اگه ولتاژ خروجی رفت بالا، ولتاژ افت شده روی مقاومت آردو بیشتر میشه و مدار داخلی عمل پروتکت رو انجام میده، اوور ولتاژ. در اینجا 4 ردیف LED میبینید. البته در مانیتور ما 2 ردیف استفاده شده، کانال 1 و کانال 4 استفاده شده، 2 و 3 حذف شده که در قسمت مود من خدمت اونا رو نشون دادم. چیز خاصی نداره دوستان. در مورد مدار عملکردش، مکانیزمش قبلا در ویدیوی قبلی خدمتون توضیح دادم. مورد جالبی که در اینجا هست اعمال ولتاژ انیبل از سمت آی سی مرکزی است که من عملا خدمتون نشون خواهم داد و ولتاژ 12 و 5 ولت رو. پیچیدگی خاصی نداره، خیلی مدار ساده است. در اکثر مانیتورها به همین ترتیب مکانیزم عمل، فقط قرارگیری قطعات فرق میکنه. در مانیتوری میبینید که آی سی پی دبلیو داخل آی سی مرکزیه، در مداری میبینید که آی سی های دراور داخل، در این مدل آی سی درایورهای این ردیف های LED داخل آی سی پی دبلیو، در مانیتورهای دیگه بسته ماسفت در بیرون قرار داره، در برخی 1 ماسفت، در برخی 2 ماسفت، در برخی 4 ماسفت، بسته به طراحی که در روی اون مانیتور انجام شده. در برخی میبینید که این ماسفت قدرتمون در داخل پی دبلیو، در برخی میبینید بیرون هستش. در تفاوت‌ها رو من در ویدیو قبلی خدمتتون توضیح دادم. میریم رو مین بورد و این ولتاژ رو خدمتتون نشون میدم. خب یک سری از ولتاژ رو میخوام خدمتتون نشون بدم. کابل دیتا بس مانیتور من روشنه. انیبلش رو خدمتتون میخواستم نشون بدم. روشماتیک دیدیم پایه نوعش انیبله. دقت کنید به ولتاژ 3.5 ولت. آی سی مرکزی اینو راه اندازی کرده با عمل، یعنی خاموش که میکنیم اینجا دیگه این ولتاژ میخواد. با پاور دوباره روشن میکنم. بکداد دیوار اومد رفت، مجددا اومد بالا. این انیبلشه. پایه 16 پی دبلیو ورودیه که این سیگنال ارسال میکنه. در مانیتور دیگه خدمتون شکل مودش نشون میدم.